شما شاید پدیده‌ای هستین که به دنبال فرو بردن صورت داخل آب سرد اتفاق میفته. بهش میگم پدیده رفلکس شیرجه پستانداران، mammalian dive reflex. اتفاقی که میفته اینه که به دنبال تحریک عصب تراجمینال صورت و سپس تحریک عصب واگ، ضربان قلب انسان 10 تا 25% کمتر میشه. این یعنی اگر قلبتون تا الان داشته 100 تا میزده، الان 75 تا میزنه و این سطح اضطراب شما رو خیلی پایین میاره. به افرادی که حملات پنیک دارن بسیار میتونه کمک بکنه. حتی به افرادی که سردرد میگرنی دارن هم میتونه بسیار کمک بکنه. اگر شما روزی 2-3 مرتبه این کارو انجام بدید، حتی 10 تا 15 ثانیه، میتونه باعث بشه که اضطراب مزمن شما و میزان کورتیزول خون شما هم کاهش پیدا کنه. این فوق العاده است. افرادی که برین فاگ دارن، یکم ذهنشون ناواضح و آشفته است، قدرت تصمیم گیری رو کم میکنه این واسه انسان. اگر این کار رو انجام بدن، برین فاگشون خیلی بهتر میشه و سطح تمرکز انسان بسیار بالاتر میره. کار خوبیه، ارزش داره انجامش بدیم. امیدوارم موفق باشید.